به نام خالق هستی. هیچ ملاقاتی تصادفی نیست. فصل 7. اگر قسمت تو باشد از یک مورچه هم درسی یاد میگیری. اگر قسمت نباشد دنیا هم جلویت زانو بزند برای تو اشتباه خواهد بود. مولانا. ساعت درست 7:30 بود که دنیز آمد. یک پاکت قرمز رنگ تزیین شده در دست داشت. با لبخند گفت سلام صوفی. با اشاره به دستانش گفتم خیر باشد، میخواهی رشوه بدهی؟ خندید و گفت معلوم است که نه، خدا را شکر یاد گرفتم که تو را با پول و رشوه نمیتوانم بخرم. این برای جشن گرفتن است. جشن؟ بله، یعنی مطمئنی که تو را با خودم میبرم؟ در واقع نه، مطمئن نیستم، اما با خودم گفتم اگر جوابت مثبت باشد دست خالی نباشم. واقعا به نظرم دنیز فرد عجیبی بود. گاهی باعث می شد درهای الهام به سینه‌ام گشوده شود و به موضوعات عمیق فکر کنم. گاهی به حد غیر قابل تحملی لوس و عصبی می شد، طوری که نمی توانستی یک دقیقه تحملش کنی. گاهی کودک کوچک معصومی می شد و گاهی به حد زیادی شاد و خنده‌دار. گاهی خیلی قصه‌دار و گم شده. تو را می توانم با خود ببرم، اما باید صبر نکرد جمله‌ام تمام شود. مثل بچه ها بالا و پایین پرید. با هیجان می گفت زنده باد، زنده باد. می دانستم. خواستم آرامشش را حفظ کند، اما شادیش طوری نبود که به راحتی بتواند آرام بگیرد. گفت پس الان وقت جشن گرفتن است. بعد از پاکت قرمز رنگ نوشیدنی درآورد. این دیگر چیز برای جشن گرفتن. میدانم، اما در این سفر قصد سرمستی نداریم. باید هوشیار باشیم. ای بابا، با کمی جشن گرفتن که سرمست نمی شویم. اگر قرار است آخر هفته به راه بیفتیم باید قوانین راه را رعایت کنیم. دخالت نمی کنم که تو چه عادتهایی داری، اما راه قواعد خودش را دارد. همانطور که وقتی مربی پیلاتس 2 ماه قهوه، چای و الکل را برایت ممنوع می کند و تو قبول می کنی، اینجا هم روال همین است. از اینکه قبول نکردم با او جشن بگیرم ناراحت شده بود، اما همین که قرار بود همراه من بیاید سریع تسلی خاطرش شد. پشت سر هم سوالاتی از اینکه کی راه میافتیم، چطور میرویم، کجا میمانیم، از کجا میگذریم، برای رزرو کردن با کدام شرکت ها باید تماس بگیریم پرسید. گفتم هیچ کدام از اینها را نداریم. ابتدا آرام باش و به من گوش کن لطفاً. هدف ما از این راه را بدان و این که دیگر نپرس این چرا این گونه است، آن چرا آنطور، چون تا در جزئیات فرو بروی سفر خیلی وقت است که تمام شده است و تو چون دست خالی برمیگردی ناراحت میشوی. مثل بچه هایی که تازه مدرسه رفته اند با قامتی راست روی صندلی نشست و دستانش را روی زانوهایش قفل کرد. به زور جلوی خنده‌ام را گرفتم. با تو سفری 7 روزه می رویم، سرشار از ناشناخته ها. حساب هیچ چیز را نمی کنیم، برنامه ریزی نمی کنیم، تلاش نمی کنیم وضعیت خود را تضمین کنیم. شنیده‌ای که می گویند در امان خدا، دقیقاً و تماماً در امان خدا به راه خواهیم افتاد، چون ما هر قدر هم احتیاط کنیم، هر قدر ضمانت کنیم، هیچ وقت نمیتوانیم کنترل کامل داشته باشیم. نمیدانم زندگی چه زمانی به ما چه میدهد و چه چیز از ما میگیرد. کنترل گرایی یک بیماری است. دنیز، ما نمیتوانیم چیزی را کنترل کنیم. طبیعت را، رزق را، اتفاقاتی که میافتد یا نمیافتد را، فقط کاری را که از دستانمان برمی آید انجام می دهیم.
قضا و قدر است، قسمت است، راه زندگی راه سرسپردگی است. پرنده ها نگران نمی شوند که فردا چه چیز می خورند. آنها در امان خداوند هستند و در دنیا پرنده‌ای وجود ندارد که از گرسنگی مرده باشد. ماهی ها با فکر اینکه فردا چه می خورند دچار افسردگی نمی شوند. آنها در امان خداوند هستند. در دنیا ماهی وجود ندارد که از گرسنگی مرده باشد. متاسفانه فقط با خطراتی که بشر برایشان پیش می آورد گرفتار می شوند. در طبیعت هیچ موجود زنده‌ای به فکر بازنشستگی نیست. سرمایه گذاری نمی کند. پول و مال جمع نمی کند. هر جاندار در امان خداست. هیچ حیوانی تا به ظلم انسانی گرفتار نشده است از نگرانی و گرسنگی نمی میرد. ما هم بخشی از این طبیعت هستیم. ما هم در امان خداوندیم. برای اینکه این را فراموش نکنیم با تو قدم در این سفر می‌گذارم. خدا را شکر من هم در شهر زندگی راحتی دارم. پول کافی دارم تا در هر هتلی می‌خواهم بمانم. در هر زمان با هر پروازی که بخواهم میتوانم سفر کنم. اما نیت ما این نیست که آسایش خود را تضمین کنیم و کشور را بگردیم. نیت ما تسلیم خدا شدن است. توانستم برایت توضیح بدهم؟ مختصر و مفید گفت نه. یعنی باید چه کار کنیم؟ یعنی هر آنچه به ما قدرت و اطمینان خاطر میدهد اینجا خواهیم داشت، چون آنها قدرت و اطمینان ساختگی هستند. اعتماد کردن به نظم و عدالت کائنات را فراموش کردیم. آن را به یاد خواهیم آورد. پولی همراه خود نمیبریم، چون پول هم قدرتی ساختگی است. پول داشتن همیشه به معنی داشتن امنیت نیست. مثلا این لباسهای گران قیمت را با خودت نمی آوری. نمی خواهم ساعت چند دلاری مارکدارت را در دستت ببینم، چون حساب زمان را داشتن هم نوعی اسارت است. کنترل گرایی و محاسبه گری است. اگر پول نداشته باشیم چطور سوار هواپیما یا اتوبوس شویم؟ سوار نمی شویم. راه خودش ما را می برد. لازم باشد پیاده می رویم. لازم باشد هیچ یک نمی کنیم یا با راننده یک اتوبوس صحبت می کنیم و از او خواهش می کنیم ما را همراه خود ببرد. دنیز گفت شوخی می کنی. من گدایی نمی کنم. به خاطر یک بلیت 3000 خودم را سنگ رو یخ نمی کنم. خب پس نمی توانی با من بیایی، چون تو هنوز هم می خواهی در رفاهی که پول و نسب خانوادگیت دارند زندگی کنی. من نمی توانم تو را از این زندان در بیاورم. تو می ترسی خالق تو را وسط راه رها کند. فکر می کنی مراقب تو نخواهد بود. به پولت بیشتر اعتماد می کنی تا به او. دنیز گفت نه، اصلا اینطور نیست. همه ایمان به خدا باور داریم و به او اعتماد می کنیم. همه به خودمان دروغ می گوییم دنیز جان. هر کدام از ما ابتدا به پول، سلامتی، قدرت و جایگاه اجتماعیمان اطمینان داریم. نوک زبانمان هم شکرگزاری ساختگی می کنیم. دنیز با گفتن آه شانه‌هایش را پایین انداخت. معلوم بود تازه داشت متوجه می شد که این سفر تجربه‌ای آسان نخواهد بود. پس شکممان را چطور سیر می کنیم؟ انسان که نمی تواند 7 روز گرسنه و تشنه بماند می میرد. گمان کنم ما برای خودکشی کردن راه می افتیم، نه؟ کمی قبل در مورد پرنده ها با تو صحبت کردم. از طبیعت برایت گفتم. پرنده ها کارت بانکی استفاده نمی کنند دنیز. خب ما که پرنده نیستیم هاکان. همه چیز با پول است. در حالی که خودم از متانت و صبرم تعجب می کردم با آرامش گفتم رزق خالق با پول نیست. باید یاد بگیری به او اعتماد کنی دنیز. باید یاد بگیری خودت را تسلیم او کنی. با سیبی که از شاخه میچینیم شکممان را سیر میکنیم.
در خانه کشاورزی را میزنیم و مهمان سفره‌اش میشویم. کار کسی را که انجام میدهیم و در ازای آن او یک کاسه سوپ به ما میدهد. سیر شدن مگر کار سختی است؟ گفت برو بابا، داری شوخی میکنی. شوخی. کار یک کشاورز را انجام میدهیم و به انتظار دادن یک کاسه سوپ از او مینشینیم. از کسی مثل من میخواهی گدایی کنم؟ ای خدا، اعصابم خورد شد. دنیز دچار خنده عصبی شد. مدام میخندید. آنقدر خندید که اشک از چشمانش جاری شد. حالا دیگر کارم به جایی رسیده است که گدا شوم. مدام این جمله را میگفت و خودش را از این طرف و آن طرف میزد. پس هتل هم نیست. با این حساب در طویله میخوابیم. مگر چه مشکلی دارد؟ با حالتی تمسخرآمیز این را هم به جمله‌اش اضافه کرد. بدون اینکه جدیت خودم را از دست بدهم گفتم دقیقاً نمیدانیم. شاید اصلاً شبی پیش بیاید که طویله‌ای هم پیدا نکنیم که در آن بخوابیم. میخواهی من را تکه تکه کنند و بکشند؟ نه؟ سرگذشت ما چه شد جناب؟ برای شناختن خودمان رفتیم و برنگشتیم. نه هاکان، این راه برای من مناسب نیست. سرم را به نشانه تایید حرفایش تکان دادم و گفتم احتمالاً همانطور است که میگویی. زندگی برای تو بدور از اتکلونها، کیف پولت، کارت‌های بانکیت، وسایل شخصی و لباس‌های گران قیمت، صبحانه‌های لوکس و هتل‌های 5 ستاره ممکن نیست، چون تو هرگز خودت را تسلیم خدا نکردی. هیچگاه به او اعتماد نکردی. به عدالت و مرحمت او حتی به میزان اعتماد به پدرت هم اعتماد نکردی. سفری که از آن حرف میزنم رفته رفته جذابیت خود را برای دنیز از دست میداد. ممکن بود که وقتی شروع به صحبت درباره این سفر کردم خیال کرده بود شوخی یا بزرگنمایی است. وقتی جزئیات را برایش گفتم کاری غیر ممکن به نظرش رسید. در درونش نه فقط از قوانین سفر بلکه از چرایی این قوانین پرسید چرا گفتن این که اعتماد دارم کافی نیست؟ حتما باید اثباتش کرد. برای اینکه مادرم به من ثابت کند دوستم دارد باید بمیرد. گفتم دنیز، ما مسابقه اثبات ادعا نمی دهیم. خدا نیازی به اثبات ما ندارد. سعی نخواهی کرد که اعتمادت را اثبات کنی. فقط باید یاد بگیری نسبت به خودت رو راست باشی. او هیچ احتیاجی به اثبات ندارد. خارج شدن از دایره امن خود مرتبط با تربیت نفس است. تو هم به این خاطر ناراحتی دنیز. خب با اینکه پول زیادی داری شاد نیستی. در زندگیت کسی را نداری که دوستت داشته باشد. دوستانی مورد اطمینان نداری. به همه شک داری. همه چیز واقعی و صادقانه‌ای از نظر تو وجود ندارد و در عین دارایی نداری را تجربه می کنی. تو دچار فقدان هستی و خودت هم نمیدانی. شادی نه با داشتن چیزهای زیاد بلکه با نیاز داشتن به چیزهای کم به دست می آید. من هم نمی توانم در این سفر قرار است چه بر سرم بیاید. شاید موفق شوم، شاید نه، نمیدانم. اما در تلاشم تا با اطمینان و تسلیم بودن در مسیری نامعلوم قدم بگذارم تا بتوانم نفسم را اهلی کنم. همین. دنبال مفاهیم دیگری نگرد. اولین بار بود که دنیز را در حال نگاه به ساعت دیدم. بار اولی بود که میخواست از پیشم برود. گفت اولش فکر کردم شوخی میکنی. فکر میکردم که با اشیای کم، پول کم، برنامه ریزی کم به یک انزوا یا چه میدانم سفری برای مراقبه خواهیم رفت. اما میبینم که تو جدی هستی. سرم را تکان دادم. گفت بسیار خوب، همه چیز قبول، همه چیز را به جان میخرم. اما هنوز مطمئن نبود. از تمام احتمالها با تمسخر عبور میکرد. ادامه داد چه زمانی و چگونه به راه میافتیم؟ اولین ایستگاهمان کجاست؟
گفتم شنبه قبل از ظهر در اسکله بونسانجی همدیگر را خواهیم دید. من هم نمیدانم ایستگاه اول کجاست. راه هر کجا را ببرد همانجا می رویم. تقدیر و قسمت. پول با خودت بر ندار، غذا نیار، ساعت و موبایل هم نه. یعنی در روز فقط 1 دقیقه می توانیم از تلفن استفاده کنیم و بس، بیشتر نه. می توانی 1 چادر و بالش با خودت برداری. به غیر از لباس هایی که به تن خواهی داشت 1 لباس دیگر هم بردار. همین. بله همین. سرش را به معنی نمی شود تکان داد. داری شرایط سفر را سخت‌تر می کنی که نیایم و به دست و پایت نپیچم. می دانم. خودت هم می دانی با این شرایط نمی شود سفر کرد. سعی می کنی من را از سرت وا کنی. عیب ندارد. سلامت باشی. همانطور که گفتی قسمت است. حالا من می روم. باید دوستانم را ببینم. دیر کردم. و فقط گفت فعلا. به اندازه کافی برایش وقت گذاشته بودم و برای اینکه تصمیم درستی بگیرد تلاش کافی کرده بودم. وجدانم آسوده بود. امشب می توانستم راحت بخوابم. خدا کریم است. بخواهد می آید. نخواهد نمی آید. من قلبم آرام است. پر از آرامشم و باری بر دوش ندارم. قلبم به سبکی 1 پر قوست. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.